بهار و فصل باران یاد آمد، نمود دشت الوان یاد آمد، وای نمود دشت الوان یاد آمد. سمنگانی عزیز و خلم زیبا، مزار شای مردان یاد آمد، وای مزار شای مردان یاد آمد. بهاری بلخی باستان یاد آمد، صفای میر قاسم جان یاد آمد، وای صفای میر قاسم جان یاد آمد. مزار خواجه عبدالله انصار، بهیرات خواجه غلطان یاد آمد، وای بهیرات خواجه غلطان یاد آمد.